बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। امروز میخوایم درباره کارهای خیر و کارهای خدمت به قوم و خدمت به مردم و خدمت به فقرا بیان کنم که ما نمیخوایم یک کمپریزن را نسبت به افرادهایی که غیر مذهبی است بیان کنم، لیکن خب به هر حال طعنه و نیش زبان زیاد میشه که شما در سوسایتی چیکار کردین، مذهبی ها برای سوسایتی چیکار کرده. در نظر از ما که ریسرچ کردم، ما تحقیق کردم در چون که در سوسایتی ما زندگی منم، در سوسایتی مردم خو زندگی منم، ما یعنی واضح الفاظ و اشگاف الفاظ که استعمال میکنم که بیشتر کارهای خیر را، بیشتر کارهای فلاحی را مذهبی ها انجام داده. مذهبی ها خدمت به مردم کده و خدمت به قوم کده. شما تو که ما فقط نام میگم کارهای خیر شره که مامی مذهبی ها بوده، کدام اداره ها بوده. شفاخانه صاحب زمان پس پوش یک فرد مذهبی و یک زنی مذهبی هسته که سالها سال قبل پدر بزرگوار سید مرتضی آقا بودن و مسجد ولی اصر که جور شد، اینها بودن و کمک های از خاطر امزی یک مذهبی زن کده که زن کده آقای باقری دی خیلی کویت بوده و ای خدمت را به قوم انجام داده که دمنی مارشیزم و یک بیمارستان و یک اسپیتال درست شده. دو، شهید فاوندیشن یک مذهبی اداره است. سالانه از 30 تا 50-60 लाख روپیه که است اینها خانواده شهدا در میده در سراسر پاکستان و حتی امی مردمی آذر مذهبی اداره است. مذهبی اداره است. سید شهدا اسکاوتس که سید شهدا نامشی از نامشی معلوم میشه که اینها هم مذهبی اداره هست. از امبولانس سپیکر، از کدی علما یک جای شده در ماه مبارک رمضان یا دیگه ماها مردم را کمک کدو، گوشت تقسیم کدو، راشن تقسیم کدو، کار امزی مذهبی اداره هست. نور ویلفیر سوسایتی که در مختلف کرایسیس ها اینها پیش بودن و امبولانس و غیره و در مختلف اونایی که زخمی شدن اینها میرسیدن در اولنا امزو مرحله، حتی که اگر گو بند ماکه برای غیر قوم شدن، اینها یک نماینده قوم، نماینده دین، نماینده مذهب رفتن اونجا حاضر شدن و خدمت کردن. و استعام کده یک مسئله بسیار مهم، اجتماعی شادی. اجتماعی شادی را کی کده؟ چندین اجتماعی شادی که است شده 13 بیگر شاید تا 14 علم فیگر شی فعلا معلوم نیست، ذهن منیه. علما که است کدن، امی مذهبی افرادها که است کدن. بعضی امین تو چقدر تنگ نظر است که شما اجتماعی ارسی کدین از بعد او اینا مورن اولاد پیدا مونه بس اولادهای نان کی بیده. ایرش خبر نداره که دمنیم زی سوسایتی از مو یک بلوک افرادها نان داده میتونه، لیکن ارسی را سپورت نمیتونه از خاطر رسم و رواج های غلط. اینها آمدن حتی غیر قوم را و غیر آذر را و غیر حتی مسیحی را اونها را موردن داماد جور کردن و آذرگوی از مورا مردم از مورا هم داماد جور کرد، جهزیه چی هم دادک و نان چی هم کسته دادک، بسیار با عزت طریقه اینا را عرسی شم کسته کراو کرد. کی کده که آقا ما شما سوال مونم اونایی که خلاف دین گپ میسنین درو، خلاف مذهب درو گپ میسنین. اجتماعی شادی دادیست از کی است؟ دادیست امزی علما هست، دادیست امزی افرادهای مذهبی دلسوز که است. در ماه مبارک رمضان مومنگانی کمک به فقرا توسط علما موشه. راشن کسته تقسیم کی کده در چندین امی سالها. از امزی مدرسه علی ابن ابی طالب علیه السلام، از امزی علماء ازمو که زور میخواه که از مردم پیسه بخواه و مادن راشن کسته تقسیم کدن. یک مسئله است که ما را اقرار مونم که مذهبی ازمو یک تبلیغات صحیح نداره که کارهای خبری مردم پیش کنه. بیچارگوزی خاطر ترس مخنه اگر کارهای پیش کد از اولوامی مردم مایم که شما درو ریاکاری مونین، شما درو مثلا کفگیر کسته جور شدین. بعضی یک دنه عالمی از خود خوش خو ارزه ندارن که بور همی همت را پیدا کنه که بور هم واقعا از مردم پیسه بخواه. پیسه خواستو آسان است از مردم، دشنام تو مخری، توهین تو موشی، مردم تو دو میزنه، مردم یک بر برید الزام ها میزنه، تهمت ها میزنه که تو پیسه در جیب خمونی. بورین از افرادها پرسان کن که برای مردم درو دستای خودی رسمونه. ما خود نمیگم که ما بسیار زیاد کمک کردم،
تا حد وس خود دمزی استرالیا که رفته با افرادها را بر اسم اعتماد کرده، پیسه گرفته و مونا رفته در عقدارش که رسنده. بعضی اوقات از بس که احتیاط منم اما فرد را که کچی مخیر فرد گپ میزنی اون مور مگم که اینی فونی فلان نفر است برنی که پیسه بدی. منی فیسبوک هم نگفتیم و سوشال میدیا که ایتر بیانم نکردیم. البته همینجی که باید بگی غلطی مویه از یک جهت، چرا چون که این مردم امو باید نشو بدی. البته با عزت نفس که مجرونش نزو افرادهای غریب مو باید کارهای خوره، مذهبی افراد باید کارهای خوره نشو بده. خب ما از اون بمینگنیم که قوم پرستا چون که تبلیغات زیاد است و دغه ریاکاری و زام نیست، یک ریزه اگر یکو کیس را د منی ای کورد یکو ریزه کیس را اگر کنه فریاد میزنه او نه فلان نالی رو جور کرده نه مثلا فلان یکو کس اگر گیس را مسئله شی حلقت انوز حالم نشده خالی چون که نعره زیاد است، سلوگان زیاد است و ویلا زیاد است، اونجا میگه مذهبیا کیست شما در کجا هستین. لذا در نظر از ما مذهبی ها در طول تاریخ قوم اسمو برای مردم اسمو از هر جهت فلایی که است کار کرده. جهت معنویشی در جای خو، جهت معنویشی در جای خو او تر مذهبی ها را ما میشناسیم که گمنام است، اصلا نمیخواه که نام شی پایه، اصلا نمیخواه، بسیار زیاد کمک منن، بسیار زیاد خودون چی کمک منن. ما خالی فلان نفر بگی که این ترسته امور کمک منن. یعنی حتی در وطن هم ما میگن بعضی امزی مذهبی ها که در برو هستن در خارج هستن گمنام که است کمک منن. خدا واقعا انسان را انصاف بده که متوجه شونه که حق در کجا هسته و خب برحال این امتحان الهی آخر الزمان است، فتنه ها زیاد است، ما شما باید از این امتحانات باید غلبیل شونیم تا در خدا برسیم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.